سلام و درود خدمت شما دوستای عزیز. امیدوارم هر کجایی که هستید حالتون عالی باشه و روز خوبی رو تا الان سپری کرده باشید. حسین داداشزاده هستم در خدمت شما با قسمت اول از فصل اول دوره مقدماتی آموزش کلو 3D. ببینید بچه‌ها، هر نرم افزاری که خواستید توی زندگیتون شروع کنید، حالا نرم افزار میخواد کلو 3D باشه، 3D Max باشه، بلندر باشه، مایا باشه، هیچ فرقی نداره. هر نرم افزاری که خواستید توی زندگیتون شروع کنید، اولین گام یا در واقع اولین کار که بخواید انجام بدید شناخت یوزر اینترفیس اون نرم افزاره. اینکه این نرم افزار چه بخش‌هایی داره. شما زمانی که یوزر اینترفیس یه نرم افزاری رو بشناسید، در واقع قدرت و توانایی اون نرم افزار رو شناختید. به عنوان مثال شما یه نرم افزار مدل سازی سه‌بعدی رو نگاه می‌کنید، می‌بینید که تایم اسلایدر داره، تایملاین داره. به این معنی که این نرم افزار میتونه انیمیشن بخونه و انیمیشن بسازه. شما نرم افزار کلو 3D رو میبینید که بخش چیدمان الگو رو داره روی میز برش، بخش سایز بندی رو داره. و به این معنی که این نرم افزار مثل نرم افزار جمینی، مثل نرم افزار گربر میشه ازش توی صنعت هم استفاده کرد. میتونیم ازش خروجی الگو بگیریم. یه سری نرم افزارها وجود دارن که یوزر اینترفیس خیلی بزرگی دارن، یعنی کلی بخش توی اون نرم افزار وجود داره که بخوایم باهاش کار کنیم. یکی از اون نرم افزارها بچه‌ها مایا. نرم افزار مایا یه نرم افزار مدل سازی سه‌بعدیه که تخصصش توی بخش ریگ و انیمیشنه. یعنی اون مدل سازی که انجام دادید رو میاد بهش حرکت میده. اگه بخواد این نرم افزار بچه‌ها کامل یاد بگیرید یوزر اینترفیسشو، حداقل 10 تا دوره تخصصی نیاز دارید. الان بخش مدل سازی سه‌بعدی رو بخواد یاد بگیرید، یه دوره تخصصی حداقل 30 ساعته رو داره که فقط بتونید مدل سازی رو کامل یاد بگیرید، مسلط بشید، هر چیزی که دیدید رو بتونید طراحی کنید. یه بخش اکسشن که میایم موی کاراکتر یا خز روی لباس یا چمن، اگه بخواید اینا رو یاد بگیرید، طراحی کنید، آموزششو بخواید ببینید، حداقل یک دوره تخصصی رو داریم. یعنی بخش اکسشن خودش یه دوره تخصصیه، بخش اکسشن اینتراکتیو خودش یه دوره تخصصیه، بخش ریگ و انیمیشن خودش یه دوره تخصصیه. یعنی توی کمپانی‌های بزرگ که دارن با این نرم افزار کار میکنن، حالا توی صنعت سینما یا توی صنعت گیم، ما یه متخصص داریم به اسم ریگر که میاد به کاراکترها یا به مدل‌های سه‌بعدی استخوان بندی اضافه میکنه و باعث میشه اون کاراکترها حرکت کنن، راه برن. حالا میتونه انسان باشه یا یه حیوان باشه یا یه مدل فانتزی. یعنی تخصصی داریم به اسم ریگر. بخواید بخش ریگ و انیمیشن رو یاد بگیرید، خودش یه دونه 2 تا حداقل دوره تخصصی رو داخلش داره. بخش رندرینگ خودش یه دوره تخصصی نیاز داره. حالا موتور رندر آرنولد خودش یه دوره تخصصی، موتور رندر وی ری یه دوره تخصصی، موتور رندر کرونا یه دوره تخصصی. البته یه دونه‌شو یاد بگیرید، منطقشو که درک کنید، بقیه موتور رندرها براتون آسونه، میتونید خودتون یاد بگیرید. اما همین بخش رندر رو بخواید یاد بگیرید، خودش یه دوره تخصصی واقعا نیاز داره. بخش موشن، بایفراست خودش یه دوره تخصصی داره. یعنی بخواید کامل یوزر اینترفیس این نرم افزار رو یاد بگیرید، مثل یک متخصص با این نرم افزار با همه بخشش بخواید کار کنید، حداقل 10 تا دوره تخصصی نیاز دارید. در مقابل یه سری نرم افزار وجود دارن، مثل نرم افزار جمینی، مثل نرم افزار ورد، مثل پاورپوینت. اینا نرم افزارهای ساده‌این. میتونید با یه دوره آموزشی خوب کل این نرم افزار رو یاد بگیرید. نرم افزار کلو 3D بچه‌ها نه مثل مایا 10 تا دوره تخصصی نیاز داره، نه مثل جمینی و اکسل بشه توی دوره جامع کلشو آموزش ببینید. 3 تا دوره نیاز داره برای اینکه این نرم افزار کامل یاد بگیرید همه بخشاشو، یعنی متخصص بشید. یه دوره اصول مبانی داریم که الان تهیه کردید نگاه میکنید، که توی این دوره اصول مبانی ما میایم توی فصل اول ابزارهای رسم الگو رو یاد میگیریم، منطق کار این نرم افزار رو یاد میگیریم، راجع به مباحث پایه‌ای صحبت میکنیم، بخش شورتکی ها رو یاد میگیریم، اینکه چطور با کیبورد این دستورات رو اجرا کنیم. توی فصل دوم ما روش‌های مختلف الگو سازی رو یاد میگیریم توی نرم افزار.
یه سری از این روش‌ها توی دنیای واقعی وجود داره، یعنی اول اونا رو یاد میگیریم، بعد میایم توی نرم افزار اون رو اجرا میکنیم. بعد حالا یه سری روش‌ها وجود داره توی نرم افزار کلود 3D که بتونیم الگو سازی کنیم که توی دنیای واقعی وجود نداره. این محدودیت رو داریم. تازه اینجا متوجه مزیت استفاده از این نرم افزار میشیم. یه پروژه داریم توی فصل دوم، یه شلوار پارچه‌ای طراحی میکنیم و در انتهای فصل دوم یا در انتهای این دوره آموزشی راجع به پارچه‌ها صحبت میکنیم. توی دوره کلود 3D پیشرفته مسترینگ کلود 3D میایم بقیه ابزارهایی که راجعشون صحبت نکردیم راجعش صحبت میکنیم. بخش رندرینگ رو صحبت میکنیم، بخش ورک اسپیس انیمیشن رو صحبت میکنیم، راجع به فرمت رو صحبت میکنیم، راجع به اسست ها صحبت میکنیم. یه دوره تخصصی دیگه هم وجود داره به اسم کلود 3D در صنعت که میایم بخش صنعتی نرم افزار رو یاد میگیریم، اینکه چطور الگوهامون رو آماده کنیم، حالا چیدمان کنیم، سایز بندی کنیم، اضافه درز بهش بدیم، چرتا رو مشخص کنیم، بخش بیل آف متریال رو درست کنیم، فرمت های خروجی رو یاد میگیریم، چطور ارسال کنیم به نرم افزارهای دیگه، بخوایم برای پرینت الگوها این الگو رو آماده کنیم، چطور تو نرم افزار ایلاستریتور این کار رو انجام بدیم یا مستقیما برای پلاتر تنظیماتش رو انجام بدیم. یعنی این بخش صنعتی نرم افزار خودش یه دوره تخصصیه. و بخش پروژه ها رو داریم بچه‌ها که حالا هر هنرجو بسته به نیازش میتونه پروژه رو تهیه کنه. حالا یه هنرجو یه دونه پروژه نیاز داره، یکی 3 تا، یکی 5 تا، یکی 10 تا پروژه. حالا شما پروژه ها رو نگاه میکنید، بسته به نیازتون تهیه میکنید و آموزش رو دنبال میکنید. نکته دیگه که وجود داره اینه که یه سری از هنرجویان که دارن این دوره رو میبینن قبلا با یه سری نرم افزار کار کردن. یعنی نرم افزار کلود 3D اولین نرم افزار اونا نیست. پس یه سری اصطلاحات و لغات تخصصی رو بلدن، منطق کار نرم افزار رو میدونن چیه. کاری به اونا نداریم. من فرض رو برای میگیرم که شما نرم افزار کلود 3D اولین نرم افزار شماست. یعنی تا حالا با هیچ نرم افزاری کار نکردید. پس طبیعیه که یه سری لغات تخصصی رو بلد نباشید. یه سری اصطلاحات رو بلد نباشید. پس به خاطر همین تا جایی که بتونم از لغات تخصصی حتما استفاده میکنم تا دانش پایه‌ای شما رو ببرم بالاتر. چون اگه بخواید به صورت حرفه‌ای این شغل رو ادامه بدید، این کار رو ادامه بدید، حتما نیازه که با نرم افزارهای دیگه هم کار کنید. پس این اصطلاحات تخصصی رو راجعش صحبت میکنم، راجع به این لغات توضیح میدم که حالا با نرم افزارهای دیگه هم خواستید شروع کنید کار کردن، سریعتر آموزش ببینید، متوجه بشید که آقا این نرم افزار دقیقاً داره چی کار میکنه. توی روند آموزش حتما از نرم افزارهای دیگه هم استفاده میکنم برای توضیح یه سری از این گزینه‌ها، برای یه سری از این ابزارها که توی نرم افزار کلود 3D امکانش وجود نداره که بخوایم همه این بخشا رو توی نرم افزار یاد بدیم. به عنوان مثال ما یه بخشی داریم به اسم UV ادیتور. حالا این بخش ابزار زیادی نداره که بخوایم راجعش صحبت کنیم، اما این بخش بچه‌ها خیلی توضیح داره، یعنی خیلی نکته داره. اول باید بیایم یه کاردستی درست کنیم، کاردستی رو توضیح بدیم که آقا این منطق یووی اینه، یعنی یووی توی دنیای واقعی این کار رو انجام میده. بعد بریم توی نرم افزارهای دیگه مثل سابستنس پینتر، مثل مایا، راجع به یووی ها صحبت کنیم. یووی سالم چیه، یووی خراب چیه، چطور یووی ها رو درست کنیم. راجع به همه اینو صحبت میکنیم. بعد که منطق یووی رو شناختیم، بعد تازه وارد نرم افزار کلود 3D میشیم و این بخش حالا باش کار میکنیم. یا گزینه رندر. بچه توضیح همین گزینه رندر اگه نرم افزار مایا رو داشتیم یاد میدادیم، اگه نرم افزار سینما 4D، بلندر یا 3D Max رو اگه داشتیم یاد میدادیم، حتما این گزینه رندر خودش یه دوره تخصصی میشد. چون تو نرم افزار مایا بچه‌ها این بخش رندرش کلی گزینه داره، کلی ابزار داریم، کلی المان داریم، کلی پارامتر داریم که بخوایم راجع به تک تک اینا صحبت کنیم. اما چون توی نرم افزار کلود 3D گزینه‌های کمی داریم، ابزارهای کمی داریم برای بخش رندر، خب اینو یه دوره تخصصی نکردیم دیگه، توی فصل مخصوص به خودش توی دوره پیشرفته راجعش صحبت می‌کنیم.
اما باز هم 90% مطالبی که گفته میشه اصلا مربوط به نرم افزار نیستش، مربوط میشه به دنیای واقعی. نگاه کنید، ما اینجا یه گزینه داریم به اسم فیزیکال کامرا. نگاه کنید، اکسپوژر، ایزو، اف نامبر، شاتر اسپید، وایت بالانس یا دپث آف فیلد. بچه‌ها این پارامترها مربوط میشه به دوربین عکاسی، مربوط میشه به لنزهای دوربین عکاسی. خب ما اول باید این دوربین عکاسی رو یاد بگیریم چطور کار میکنه، پارامتراشو که یاد گرفتیم بعد تازه وارد بحث زیبایی شناسی میشیم، راجع به نورها صحبت میکنیم، راجع به زاویه عکاسی صحبت میکنیم. الان نگاه کنید، اینجا یه گزینه داریم، یه صفحه شطرنجی برای ما ظاهر میشه. همین صفحه شطرنجی بچه‌ها کلی نکته داره. شما احتمالاً تجربه کردید دیگه، وقتی میخواید با گوشی فیلم برداری کنید یا عکس برداری کنید، بعضی وقت دستتون میخوره همچین صفحه شطرنجی ظاهر میشه. بچه‌ها همین صفحه شطرنجی کلی توضیح داره، یعنی کمک میکنه به ما توی زاویه که قراره حالا ما عکاسی کنیم. یعنی همین بخش رندر میشه دوربین عکاسی نرم افزار. پس اول ما باید عکاسی رو یاد بگیریم، پارامترهای دوربین عکاسی رو یاد بگیریم، بحث زیبایی شناسی رو داریم، کنتراست نوری، کنتراست رنگی. بعد خود این مبحث نورها، بچه‌ها هر نوری یه اسمی داره، این شدت نور، کیفیت نور، بخش چیدمان نور، همین تکنیک‌های نورپردازی توی استودیو. راجع به همه اینا باید صحبت کنیم. بعد که همه اینا رو یاد گرفتیم، یعنی شد 70-80% توضیحاته که توی دنیای واقعی بعد اونا رو راجع بهش صحبت کنیم. اینا رو که یاد گرفتیم، بعد تازه وارد نرم افزار کلو میشیم تا این گزینه رندر رو تازه درک کنیم که دقیقاً داره چه اتفاقی میفته. بعدش حالا یاد بگیریم این هر کدوم از این بخش‌ها، هر کدوم از این نورها چطور کار میکنه. بعد طبق اون منطقی که یاد گرفتیم میایم از این استفاده میکنیم. پس بچه‌ها توضیح این نرم افزار توی یه دوره آموزشی نمیشه اصلا تمام این بخش رو با این جزئیات توضیح داد. پس بخاطر همین ما 3 دوره رو براش برنامه‌ریزی کردیم که بتونیم تمام قسمت‌های نرم افزار رو خیلی دقیق با جزئیات راجبش صحبت کنیم. الان شما دوره‌های آموزشی رو می‌بینید توی اینترنت، توی اینستاگرام که نوشته دوره جامع مارولوس دیزاینر، دوره جامع کلو 3D 0 تا 100 یا مبتدی تا پیشرفته. یعنی همچین دوره‌ای اگه وجود داشته باشه که خودتون دیدید، منطقی نیست، خودش جای بحث داره. حالا داستان جایی دارک‌تر میشه که در کنار این نرم افزار میان نرم افزارهای دیگه هم آموزش میدن. مثلا مدل سازی رو توی نرم افزار کلو 3D یا مارولوس دیزاینر یاد میدن، بعد میبرن توی نرم افزار 3D Max با موتور رندر کرونا رندر میگیرن. خود همون موتور رندر کرونا بچه‌ها یه دوره تخصصی نیاز داره. برای شما تا زمانی که با 3D Max یاد نگرفته باشید کار کنید، چطور میتونید با موتور رندر کرونا کار کنید؟ یا در کنار نرم افزار مارولوس دیزاینر یا کلو 3D میان نرم افزار زیبراش رو هم کار میکنن. یا کنید بچه‌ها، ما یه نرم افزاری داریم به اسم زیبراش که به قدر یوزر اینترفیس این نرم افزار وسیعه، انقدر بخش‌های مختلف داره که آموزش کل این نرم افزار حداقل 3 دوره تخصصی نیازه که بتونید منطق کار این نرم افزار رو درک کنید، بفهمید که آقا این نرم افزار چطور کار میکنه. یه نرم افزار دیگه وجود داره به اسم سابستنس پینتر که میان در کنار آموزش جامعه مارولوس دیزاینر سابستنس پینتر رو هم یاد میدن. یا کنید بچه‌ها، این نرم افزار سابستنس پینتره. من بخوام این نرم افزار رو آموزش بدم، حداقل یک دوره تخصصی 40 ساعته رو داریم با کلی پروژه. البته توی برنامه‌ریزیمون هست که حالا این نرم افزار هم آموزش بدیم، حالا چه خودم آموزش بدم یا یه استاد دیگه ای رو دعوت کنیم که بیان این آموزش رو انجام بدن. بچه‌ها این نرم افزار خودش یه نرم افزار تخصصیه، 40 ساعت واقعا نیازه که این بخش رو توضیح بدیم. این نرم افزار رو حساب کنید اومدن 10 تا یا 8 دوره آموزشی رو کردن یه دوره آموزشی، 500 ساعت آموزش شده 50-60 ساعت دوره آموزشی.
دیگه خودتون حساب کتاب کنید که چقدر مطالب، چقدر جزئیات حذف شده. خود نرم افزار کلوتیدی بچه‌ها 3 تا دوره تخصصیه با کلی پروژه، یعنی حداقل 100 ساعت دوره آموزشی نیاز داره فقط برای اینکه کامل این نرم افزار رو شما یاد بگیرید. حالا میان دوره جامعه میذارن، دوره جامعه مارولوس دیزاینر، دوره جامعه کلوتیدی، که در کنارش میان نرم افزارهای دیگه هم آموزش میدن. دوره جامعه مارولوس دیزاینر، بچه‌ها تو این دوره حالا ما اینا رو هم آموزش میدیم. انگار ارزش افزوده است. یک آموزش تهیه کنید، 10 تا آموزش نگاه کنید. دیگه خودتون نتیجه رو میتونید حدس بزنید. بگذاریم. حالا بریم سراغ این رابط گرافیکی که اونو تحت عنوان نرم افزار کلوتیدی میشناسیم. ببینیم این رابط گرافیکی از چه اجزایی تشکیل شده و این بخش ها چه ارتباطی با هم دیگه دارن.